نبرد بین آلمان و هلند تو رقابت‌های مختلف همیشه پر از دشمنی و هیجان و اتفاقات عجیب و غریب زیادی بوده. همینم باعث شده که توی بازی‌های بین این دو تیم یه اتفاقایی بیفته که توی سایر مسابقات فوتبال شما هیچ موقع شاهد اون نبودید. بعضی کشورها با هم دشمنی و رقابت تاریخی دارن. دشمنی که ریشش میتونه به اختلافات نژادی یا سیاسی مربوط باشه. یوگسلاوی سابق بعد از فروپاشی به چندین کشور مختلف تجزیه شد و اکثر اونها از کرواسی، آلبانی گرفته تا بوسنی و کوزوو که سالها درگیر جنگ بودن با صربستان اختلاف داشتن و دارن. خیلی از مردم بوسنی، آلبانی و کوزوو به خاطر جنگ مجبور شدن به کشور دیگه‌ای مهاجرت کنند. گرانیت ژاکا و ژردان شاکیری که عضو تیم ملی سوئیس هستن، بعد از بردن صربستان تو جام جهانی 2018 با نشان عقاب آلبانی خوشحالی کردن تا نشون بدن اصالت خودشونو فراموش نکردن. یه طرف آلمان، یه طرف هلند. شما همیشه فکر می‌کنم یاد اون صحنه میافتین که فرانک ریکارد با رودی فولر یه درگیری داشتن تو ورزشگاه سن سیرو و حالا میخوام راجع به یه اتفاق دیگه که بین یکی از بازیکن‌های این تیم و سایر بازیکن‌های تیم حریف افتاده صحبت کنیم. یورو 88 به میزبانی آلمان و تو خاک آلمان برگزار میشد و تو مرحله نیمه نهایی هلند و آلمان خوردن به هم. اون موقع اون تیم اولا که اصلا کلمه کلاسیک مخصوص این بازی، پیرنا رو شما ببین، نه بازیکن‌ها، مربی هلند، شرایط بازی. بعد اینکه توی خاک آلمان مربی آلمان بکنبایر بود. مربی آلمان 88 فکر کنم بکنبایر که بعد جام جهانی 90 با بکنبایر بودن، ولی مربی هلند رنوس میشل فقید. آلمان با گل لوتار ماتیوس از نقطه پنالتی جلو میفته. رونالد کومان بازیکن مورد علاقه شما گل مساوی رو میزنه. این هلندیه که این خوشحالی میکنه، این خوشحالی از گل مساوی نباید قاعدتا انقدر زیاد باشه. اما 2 دقیقه اون بازی تمام شه، فان باسن یه فرصت به دست میاره، گل میزنه. من یه جا خوندم که این یورگن کولر شماره 4 آلمان که من تو من با فان باسن بود، مربیشون بهش گفت این اگه اومد از زمین بیرون رو نیمکت نشست شما باش میره، رفت آب بخوره باش میره. اینقدر نزدیک همین، یعنی فان باسن اینجوری مهار کردن آلمانیا و تو طول 90 دقیقه هم حالا من بازی رو دیدم، موقعیت آنچنانی فان باسن نداشت برای گزینه، اما یه توپ رسید 2 دقیقه اون بازی تمام شه، آلمان تو خاک خودش جلوی هلند همیشه رقیب. این که حالا هلندیا اینجوری خوشحالی میکنن از رسیدن به فینال یه بخشیشه که باعث خوشحالیشونه، اما بخش عمده‌اش دشمنی این دو تا تیمه. از جام جهانی 74 که آلمان و هلند تو آلمان باز با هم بازی کردن، چی شد که همینو میخوام فکر کنم دیگه. اصلا دشمنی این تیم از کجا شروع شد؟ اون بازی آلمان هلند 74 هم باز تو خاک آلمان بود، آلمان 2-1 برد. خب اما اینجا خب انتقام اون بازی گرفته شد تو زمین فوتبال. اما یه اتفاقی که مثلا دیدین راجع به گل مارادونا میگن انتقام فالکلند فلان بیسا، توی زمان جنگ جهانی بیشترین کشوری که لطمه خورد از هجوم آلمان ها هلندیا بود. جنگ جهانی دوم. کشور دو تا کشور همسایه که حالا اولین تومه آلمان نازی شدن، بمباران نوتردام، نمیدونم 250,000 نفر از یک شهر قتل عام کردن، حتی دوچرخه‌های مردم شهر داچو آلمانی‌ها گرفتن گفتن ببریم بدیم سربازای خودمون استفاده کنیم. این شکلی بود و این کینه‌ای شد که تو دل هلندی‌ها مونده بود و فکر نکنم با یه برد مثلا این کینه پاک. گفتم این خوشحالی که از هواداری هلند این بابت گل تساوی، یه گل مساوی نیست، هزار تا چیز پشتش. و اینکه این اتفاقا همه دست به دست هم داد، این بازی حساس شد. حالا توی جریان بازی خیلی برخورده بازیکن‌ها، هر بازیکنی میفته زمین اعتراض حرف بزنه به هم. همین رونالد کومان توی صحنه میره بالا سر بازیکن آلمانی که افتاده زمین شروع میکنه بهش دریوری گفتن. اما دیگه جایی که میتونن خودشونو خالی کنن آخر بازی توی جشن پیروزیشون یه اتفاقی میفته که خب صحنه جالبی نیست، گفتنش هم زیاد خوشایند نیست، اما قرار گذاشتن هلندیا قرار گذاشتن که هیچ کس پیرنشو با آلمانیا عوض نکنه. اما رونالد کومان خب از اون بازیکنای یاغی کله خر یه همچین اصطلاحی میشه واسش کار بود، رفت پیرنشو با بازیکن آلمان عوض کرد، اما نه به خاطر عوض کرد. فکر کنم شماره 8 بود، حالا تو ذهنم نیست دقیق اسمشو. پیرنشو عوض کرد ولی نه به امید نگه داشتن، آره به نیت نگه داشتن. نه همینجاست. میبره جلوی تماشاچی آلمانی یه حرکت بهش گفتن که واسه چی پیرن تو عوض کردی؟ گفت من نگرفتم بپوشم، حتی پیرنم پوشید، گرفتم به عنوان دستمال توالت ازش استفاده کنم. حالا تصویرش آخر ویدیو میبینیم.
این تصویری که می‌بینی رونالد کومان فکر کن جلوی 50,000 هواداره، حالا که تعدادش زیادشون هم آلمانی هستن. محبوب شما. رونالد کومان بازیکن دفاع گلزن، نه فقط با ضربه سر، دفاع شوتزن، کاپیتان. به نظرم بازیکن خوبه ولی خب اخلاقو باخت واقعا. همش تا میگن آلمان هلند، شما خودت هم اول برنامه اشاره کردی ریکارد و رودی فولر جام جهانی 90، اما خب همون بازی جام جهانی 90ش هم حساسیت دیگه هم غیر از قبل از 90 بود. این قبل‌تر از اون بود اصلا. اون آلمان هلند 90 به خاطر اینکه 3 تا اینتری توی آلمان، 3 تا آلمانی تو اینتر، 3 تا هلندی تو میلان، 3 تا هلندی تو میلان توی سنسیرو. خیلی عجیبی بود اصلا. اونم حساسیت خودش، ولی بازم دشمنی دو تا کشور خیلی دیرینه‌تر از این صحبت‌هاست که باعث میشه یه همچین صحنه حالا زشت ولی جالبی رو یه بازیکنی خلق کنه. خودش گل مساوی رو زد، تیمشون هم صعود کرد فینال، قهرمان هم شدن. اما فکر کنم ازش بپرسید جذاب‌ترین صحنه یورو 88 برای تو چی بوده، فکر کنم بگه همین خوشحالی که جلو محروم هم شدی. نه اصلا گاسون موقع خیلی خوشحالی کرده دیگه. یه ذره خوشحالیش خاص بوده. آره. مرسی حسین جان، مرسی از شما که ما همراه بودید. خب راجع به رونالد کومان و اتفاقات بازی هلند و آلمان با هم صحبت کردیم. به پایان یکی دیگه برنامه‌های 30 اتفاق مهم ادوار یورو رسیدیم. تا دیداری دوباره، خدا نگهدار.